من از آزادی گروگانهای اسرائیلی از بند حماس بسیار خرسندم. این آزادی پس از 2 سال رنج طاقت فرسا آرامش را به خانواده های آنها بازگرداند. همچنین از رئیس جمهور دونالد ترامپ و تیم او به خاطر رهبریشان در پایان دادن به این رنج و تلاش‌های خستگی ناپذیرشان برای برقراری صلح در منطقه قدردانی می‌کنم. اما در این لحظات شادمانی برای مردم و کشور اسرائیل، ذهن و قلبم با هم میهنانم در ایران نیز است که همچنان گروگان رژیمی بیرحم هستند. ملت ایران بهتر از هر کس دیگری می‌داند که جمهوری اسلامی هرگز اجازه برقراری صلح واقعی در خاورمیانه را نخواهد داد. به همین دلیل است که آنها برای آزادی خود مبارزه می‌کنند.